درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم با یه جلسه دیگه از سری آموزش‌های Focus and Flourish. توی هر جلسه از این سری آموزش‌ها فقط روی یه موضوع خاص تمرکز می‌کنیم و تمام نکاتش رو با همدیگه بررسی می‌کنیم. امروز می‌خوایم با همدیگه اولین مدل از زمان آینده، یعنی زمان آینده ساده یا همون Future Simple رو بررسی کنیم. زمان آینده 4 مدل مختلف داره که هر کدوم از اونا میتونن جاهای مختلف و به منظور متفاوتی استفاده بشن. موضوع این جلسه ما زمان آینده ساده هست، Future Simple. درس این جلسه‌مون رو مثل 2 جلسه قبلی به 2 قسمت تقسیم میکنم. اول ساختار زمان آینده ساده رو تو 3 تا از اساسی ترین نوع جملات، یعنی جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی، به صورت خیلی ساده و جمع و جور با هم دیگه بررسی میکنیم که اصلا ببینیم این زمان چجوری ساخته میشه. تو قسمت دوم این جلسه میریم سراغ کاربردهای این زمان و توی موقعیت‌های مختلف اونو تمرین میکنیم که ببینیم اصلا کجاها میتونیم از این زمان استفاده کنیم. پس اول ساختارش رو بررسی میکنیم و بعد میریم سراغ کاربردهاش که همشون هم به بهترین شکل براتون دسته‌بندی کردم تا اونا رو راحت یاد بگیرید. پیشنهاد میکنم بهتون خیلی درگیر حفظ کردن ساختار زمانها نشید، چون اونا رو که چند بار توی این درس ها ببینید و توی متن‌های مختلف باهاش مواجه بشید کاملا میشینه توی ذهنتون. پس نیاز به حفظ کردن چیزی ندارید. بیشترین اهمیت رو کاربردهای زمانها دارن که بدونید کجاها میتونید ازشون استفاده کنید. خب بریم با هم دیگه نوع اول از زمان آینده، یعنی زمان آینده ساده یا همون Future Simple رو توی زبان انگلیسی یاد بگیریم. به زمان آینده میگن Future Tense که 4 تا مدل مختلف داره. اولین مدلش هست Simple Future یا Future Simple که بهش میگیم آینده ساده. تمام کاربردهای زمان آینده ساده رو اینجا میبینید که با هم به صورت کامل توی بخش دوم همین جلسه بررسی میکنیم. الان خودتون فیلم رو نگه دارید و یه نگاه کلی به کاربرداش بندازید. کجاها استفاده میشه؟ برای بیان تصمیم هایی که توی همین لحظه میگیری، پیش بینی های آینده، قول دادن و غیره که حالا همشون رو توی بخش دوم این جلسه با مثال میبینید و کامل متوجه میشید. اول با ساختار این زمان توی 3 تا از اساسی ترین نوع جملات آشنا بشیم: جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. مثل همیشه ما نیاز داریم به یه عملی که انجام شده و یه کسی که اونو انجام داده. فقط این دفعه اون عمل توی آینده انجام میشه. مثلا مایکل ماشین من رو تعمیر خواهد کرد. تعمیر کردن میشه اون عملی که انجام خواهد شد و مایکل کسی هست که اون عمل رو انجام میده توی آینده. Michael will fix my car. مایکل ماشین من رو تعمیر خواهد کرد. حالا نکاتش: میشه به جای اسم اون کسی که کار رو انجام میده ضمیرش رو بذاریم. مثلا به جای Michael از he استفاده کنیم. He will fix my car. اون ماشین من رو تعمیر خواهد کرد. الان he ضمیر هست که اومده جای اسم مایکل نشسته. دیگه یاد گرفتید اون کاری که انجام شده بهش میگن فعل جمله. اون کسی که انجامش داده میشه فاعل و اون چیزی که اون کار روش انجام شده میشه مفعول جمله که همشون هم توی جلسه جمله سازی یاد گرفتید. نکته بعدی درباره فعل جمله توی زمان آینده هست. توی زمان آینده اولا فعل رو به صورت ساده استفاده میکنیم و همین که قبل از این فعل will اضافه میکنیم که نشون بدیم داریم درباره زمان آینده حرف میزنیم. مثلا اینجا fix میشه تعمیر کردن، will fix میشه تعمیر خواهد کرد. فعلا همینقدر بدونید تا بعداً یک کمی هم کامل ترش میکنیم. و یادتون باشه سوم شخص مفرد دیگه تأثیر روی فعل توی زمان آینده نداره. اینجا دیگه سوم شخص مفرد اثری نمیذاره و برای تمام فاعل‌ها شکل آینده فعل ثابته. یه نکته مهم دیگه اینه که توی بعضی از جملاتی که مربوط به زمان آینده ساده میشه، آینده ساده، از یه سری کلمات استفاده میکنن که زمان انجام شدن کار رو هم بیان کنن. مثلا اینجا میتونیم بگیم Michael will fix my car tomorrow. مایکل ماشین منو فردا تعمیر خواهد کرد. میبینید که زمان انجام دادن کارم مشخصه، فردا قراره انجام بشه.
خب بریم با این نکاتی که یاد گرفتیم درسمون رو ادامه بدیم. اول جملات مثبت. یک کسی یک کاری رو انجام میده توی زمان آینده. مثال I will study English tomorrow. من فردا انگلیسی مطالعه خواهم کرد. I'll study English tomorrow. با همه اسمها و ضمیرهای دیگه هم همینه. یعنی سوم شخص مفردم انتخاب کنید، بازم فعل توی زمان آینده همینجوری استفاده میشه و تغییری نمیکنه. مثلا جمله بعدی He will go to the park. اون به پارک خواهد رفت. He'll go to the park. اینایی که اینجا میبینید همه ضمیرن که میان جای اسم فاعل میشینن. مثلا به جای اینکه بگید پدرم، پسرخالم، مریم، معلممون، خواهرت و از این دست اسمها، به جاش ضمیراشون رو میتونید بگید که کوتاه‌تر هم هستن. ببینید برای فعل توی زمان آینده فقط نیازه که به فعل ساده یه دونه will اضافه کنید و همین نشون میده که دارید درباره آینده صحبت میکنید. برای همه فعلها و فاعلها یکسانه و تغییری نمیکنه. حالا یه نکته جالب و پرکاربرد اینه که برای صحبت کردن درباره آینده میتونید به جای will از going to استفاده کنید، یا دقیق‌تر بخوام بگم be going to. این be همون am، is و are هست که با توجه به فاعل جمله از بینشون انتخاب میکنید. حالا درسته که هر دوشون یعنی هم will و هم be going to برای صحبت درباره آینده استفاده میشن، اما کاربرداشون فرق داره که حالا آخر همین درس فرقشون رو میبینیم. این مثالا رو ببینید. I am going to visit my parents soon. من قراره به زودی برم دیدن پدر و مادرم. I'm going to visit my parents soon. soon میشه به زودی. اینم اشاره داره به آینده. مثال بعدی You are going to travel this week. تو قراره این هفته بری مسافرت. You're going to travel this week. مثال بعدی He is going to get a new job. اون قصد داره که مشغول یه شغل جدید بشه، یه کار جدید پیدا کنه. He's going to get a new job. Get a job میشه کار پیدا کردن. میبینید که این جملات دیگه به خاطر وجود اون be با توجه به فاعل تغییر میکنن و گفتم فرقش با will رو آخر همین جلسه بهتون میگم. خب این جمله مثبت بود. حالا جمله منفی. برای منفی کردن جمله توی این زمان یعنی زمان آینده ساده فقط یه دونه not به will اضافه میکنیم. مثال I will not play tomorrow. فردا بازی نخواهم کرد. I won't play tomorrow. مثال بعدی I will not come home. خونه نمیام، نخواهم آمد. I won't come home. حالا اگه بخوایم جمله رو با going to بگیم میشه I am not going to buy this car. من قصد ندارم این ماشین رو بخرم. I'm not going to buy this car. بعدی You are not going to graduate next year. تو قرار نیست که سال دیگه فارغ التحصیل بشی. You're not going to graduate next year. بعدی He is not going to apologize to us. اون قصد نداره یا نمیخواد که از ما معذرت خواهی کنه. He is not going to apologize to us. خب حالا یه یادآوری داشته باشیم از مبحث مهمی که توی یه جلسه به صورت اختصاصی دربارش حرف زدیم. افعال کمکی. یکی از کاربردهای افعال کمکی این بود که کمک میکرد تا زمانهای مختلف درست کنیم. اکثر زمانها نیاز به فعل کمکی دارن. مثلا همین زمان آینده ساده نیاز به فعل کمکی داره که میبینید توی این دسته‌بندی دوم افعال کمکی will هم جزش هست. ولی اگه یادتون باشه زمان حال ساده و یا گذشته ساده نیاز به فعل کمکی نداشتن. انواع دیگه افعال کمکی هم اینجا میبینید که حتما اونا رو توی درس مربوط به افعال کمکی ببینید تا با نکاتشون آشنا بشید و توی درس‌های دیگه هم که زمانهای دیگر رو با هم بررسی میکنیم اینا رو حتما دوباره مرور میکنیم. پس فعل کمکی که توی زمان آینده ساده ازش استفاده میکنیم will هست. خب حالا جملات سوالی. دو مدل میتونیم سوال بپرسیم. یا سوال رو با will شروع میکنیم یا اینکه با کلمات سوالی سوالمون رو شروع میکنیم و بعدش will میاریم. کلمات سوالی منظورم اونایی است که اولشون WH داره، مثلا what یا where. مثالا رو ببینیم. Will they help us?
آیا اونا کمکمون خواهند کرد؟ Will they help us؟ مثال بعد Will your brother lend you his car؟ آیا برادرت ماشینشو بهت قرض میده؟ Will your brother lend you his car؟ Lend somebody something میشه یه چیزی رو به کسی قرض دادن. ببینید این دوتا مثال اولشون با will شروع شد. دوتا مثال بعدی What will you do tomorrow؟ فردا چه کار میکنی؟ What will you do tomorrow؟ مثال بعدی Where will she go؟ کجا میره یا کجا خواهد رفت؟ Where will she go؟ ببینید برای این دوتا مثال آخری اولش کلمه سوالی اومده و بعدش will. انواع کلمات سوالی رو هم جلسات قبلی دیدیم. گفتم اولشون با WH شروع میشه. دیگه الان دوباره معنیشون نمی کنم چون قبلا اینا رو بررسی کردیم. مثلا When will you tell her؟ کی بهش میگی؟ When will you tell her؟ یا How will you travel؟ چجوری سفر میکنی؟ How will you travel؟ و برای سوال ها هم یادتون باشه میتونید از going to استفاده کنید. مثال Are you going to start your own business؟ آیا قصد داری که بیزنس خودتو راه بندازی؟ Are you going to start your own business؟ مثال بعدی Is she going to marry her best friend؟ آیا اون میخواد با بهترین دوستش ازدواج کنه؟ Is she going to marry her best friend؟ این زمان آینده ساده بود که ساختارش رو توی 3 تا از اصلی ترین نوع جمله ها دیدیم. حالا بریم با همدیگه کاربردهاش رو تمرین کنیم و ببینیم توی چه موقعیت هایی میتونیم از این زمان استفاده کنیم. کاربرد اولش برای تصمیم هایی که توی لحظه میگیری، یعنی یه چیزی پیش میاد و همون آن یه تصمیم میگیری. مثلا یکی میگه من تشنمه و شما میگی من برات آب میارم. I'm thirsty. تشنمه. I will get you some water. برات مقداری آب میارم. I'll get you some water. Get somebody something یعنی چیزی رو برای کسی آوردن. یا مثلا I'm hungry. گرسنمه. I will make a sandwich. یه ساندویچ درست میکنم. I'll make a sandwich. یا مثلا توی یه جمعی نشستی و تلفن زنگ میخوره. میگی I will answer the phone. من جواب میدم. I'll answer the phone. یا کسی زنگ در رو میزنه و میگی I will get the door. من باز میکنم. I'll get the door. توی همه این مثال ها توی لحظه یه موقعیتی پیش اومد و شما همون آن یه تصمیم گرفتید. بیایید یکیشو منفی کنیم. مثلا دومی قرار شد فقط یه دونه not به will اضافه کنیم. I will not make a sandwich. من ساندویچ درست نمی کنم. I won't make a sandwich. کاربرد دومش برای پیشبینی یه موقعیت توی زمان آینده و این پیشبینی فقط بر اساس نظر شخصیت هست، یعنی سند و مدرکی الان براش نمی بینی. مثال I think it will rain tomorrow. فکر کنم فردا بارون بیاد. I think it'll rain tomorrow. بعدی She will probably win the race. اون احتمالاً مسابقه رو ببره. She'll probably win the race. مثال بعد She will be famous one day. اون یه روزی معروف میشه. She'll be famous one day. توی تمام این مثال ها میبینید که دارید یه چیزی رو برای آینده پیش بینی میکنید و همشون هم بر اساس نظر و احساس شخصی شما هست. بیایید یکیشو سوالی کنیم. مثلا اولی Will it rain tomorrow؟ آیا فردا بارون میاد؟ یه مدل از سوال ها اونایی بود که با will شروع میشد. Will it rain tomorrow؟ خب کاربرد سوم آینده ساده برای قول دادن، پیشنهاد دادن، درخواست کردن چیزی و یا تهدید کردن. مثالا رو ببینید بهتر متوجه میشید. I will call you later. بعداً بهت زنگ میزنم. I'll call you later. اینجا قول دادید که بعداً یه کاری رو انجام میدید. مثال بعدی I will help you with your homework. برای انجام تکالیفت من بهت کمک میکنم. I'll help you with your homework. پیشنهاد دادید help somebody with something یعنی توی یه موضوعی کمک کسی کردن. مثال بعدی If you don't study you will fail. اگه درس نخونی میافتی، پاس نمیشی. If you don't study you'll fail.
اینجا داری تهدید میکنی و اخطار میدی. بعدی I will pay for the dinner. من شامو حساب میکنم، پولشو میدم. I'll pay for the dinner. دوباره بیاید سوال پرسیدن رو هم اینجا تمرین کنیم. مثلا همین آخری Who will pay for the dinner؟ کی شامو حساب میکنه؟ Who'll pay for the dinner؟ یه مدل از سوالها توی این زمان اونایی بود که اول کلمه سوالی می اومد و بعدش will. کاربرد چهارمش حقیقت هایی که مربوط به آینده هست. مثلا برنامه های زمانی که برای آینده فیکس شدن. اگه یادتون باشه زمان حال ساده هم همین کاربرد رو داشت و میشد برای زمانبندی های ثابت آینده هم ازش استفاده کرد. مثالا رو ببینیم. The meeting will start at 10 a.m. جلسه ساعت 10 صبح شروع خواهد شد. The meeting will start at 10 a.m. بعدی The sun will rise at 6 a.m. tomorrow. فردا خورشید 6 صبح طلوع خواهد کرد. The sun will rise at 6 a.m. tomorrow. مثال بعدی The train will leave on time. قطار سر موقع ایستگاه رو ترک خواهد کرد. The train will leave on time. بعدی The museum will close in an hour. موزه 1 ساعت دیگه بسته میشه. The museum will close in an hour. گفتم که یکی از کاربردهای زمان حال ساده هم همین بود. مثلا همین آخری رو میتونیم به جاش بگیم The museum closes in an hour. حالا همین آخری رو سوالیش کنیم. When will the museum close؟ موزه کی بسته میشه؟ When will the museum close؟ اول کلمه سوالی اومد و بعدش will. توی این مثال ها هم از زمان آینده ساده استفاده کردیم تا زمان کاری که قراره توی آینده اتفاق بیفته رو بیان کنیم. این هم از تمام کاربردهای زمان آینده ساده توی جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. حالا بریم با همدیگه فرق کاربرد will و going to هم ببینیم و بعد این درس رو تموم کنیم. اولا که هر دوی اینا برای اشاره به زمان آینده استفاده میشه. فقط دلیلمون برای استفاده از هر کدومشون فرق داره. توی کاربردهای will دیدید که زمانی ازش استفاده میکردیم که در لحظه یه تصمیمی میگرفتیم و یا اینکه یه پیشبینی میکردیم درباره یه چیزی توی آینده که الان سند و مدرکی ازش نداشتیم و فقط بر اساس احساس و نظر شخصیمون بود. اما going to درباره تصمیم هایی هست که از قبل مدتی براش برنامه ریزی کردیم و قصدشو داشتیم و دیگه در لحظه نیست. و یا اینکه برای پیش بینی های آینده که الان نشونه و مدرک ازش میبینیم. مثال ها رو ببینید بهتر متوجه میشید. اول برای تصمیم گیری ها. مثلا دوستتون میگه I forgot my wallet. کیفمو یادم رفت یا جا گذاشتم. و شما میگی I will pay for you. من حساب میکنم برات. من پولتو میدم. I'll pay for you. ببینید این تصمیم در لحظه بود. حالا مثال روبرویش. I am going to buy a new car next month. من ماه دیگه میخوام یه ماشین جدید بگیرم. I'm going to buy a new car next month. این یعنی از قبل مدتی که براش برنامه ریزی کردید. یه مثال دیگه. It will rain soon. به زودی بارون میاد. It will rain soon. مثلا هواشناسی گفته که میخواد بارون بیاد ولی فعلا شما ابری نمیبینی تو آسمون. حالا این یکی. It is going to rain soon. It's going to rain soon. اینجا داری مثلا ابرهای خاکستری رو هم تو آسمون میبینی که دارن غلیظتر هم میشن. مهمترین کاربردش همون اولیه، یعنی تصمیم‌های در لحظه و یا از قبل برنامه ریزی شده. کلمه will خودش یه فعل کمکی مودال هست، اما going to دیگه فعل کمکی نیست. جلسه افعال کمکی رو امیدوارم که کامل دیده باشید. خب اینم از تمام نکاتی که مربوط به زمان آینده ساده میشد. Future Simple. تمام این جلساتی که مربوط به زمانهای ساده میشن خیلی مهمن. مثلا گذشته ساده، حال ساده و آینده ساده. چون حالتهای دیگه زمانها رو هم که بخوایم با هم دیگه بررسی کنیم، اساس همشون از همین جلسات شروع میشن. پس اینا رو چند بار ببینید و نکاتشون رو خوب گوش کنید که موقع صحبت کردن دیگه نیاز نداشته باشید به ساختار زمانها فکر کنید و روون صحبت کنید.
و اگه سوالی هم دارید توی کامنت ها از من بپرسید. اینم یه جلسه دیگه از سری آموزش های Focus and Flourish که تمرکزمون روی زمان آینده ساده یا همون Future Simple بود. امین بنی جمالی هستم، مراقب خودتون باشید.